به نام خداوند رنگین کمان، خداوند بخشنده مهربان، خداوند زیبایی و عطر و رنگ، خداوند پروانه های قشنگ. درود و مهر به تو دوست داشتنی. اگر الان داری این صدای منو میشنوی، مطمئنم که انتخاب شده ای. نه به خاطر اینکه داری صدای منو میشنوی، به خاطر اینکه قرار پیامی رو دریافت کنی که شاید خیلیا فرصتشو نداشته باشن اونو بشنون، درکش کنن. بابت این موضوع به خودم و خودت تبریک میگم. امیدوارم که این پیام یه گوشه ذهنت قلاب بشه، یه روزی یه جایی بتونی ازش استفاده کنی که توی اون بزنگاه اون تصمیم درست رو بگیری. من سکوت میکنم تا تو بتونی تصور کنی، تجسم کنی، با خودت فکر کنی، یه سری به حال و احوال درونی خودت بزنی، بتونی یه کمی از این دل مشغولی ها، از این هیاهو زندگی فاصله بگیری. خب اگر آماده ای بریم سراغ پیام امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام لسان و غیب حافظ شیرازی امروز چه نشونه‌ای برامون داره، امروز چه جوری میخواد ما رو آگاه کنه. غزل 477 میگه: دو یار زیرک و از باده کهن دمنی، فراغتی و کتابی و گوشه چمنی. من این مقام به دنیا و آخرت ندهم، اگرچه در پیم افتند هر دم انجمنی. هر آن که کنج قناعت به گنج دنیا داد، فروخت یوسف مصری به کمترین ثمنی. بیا که رونق این کارخانه کم نشود، به زود همچو تویی یا به فسق همچو منی. ز تندباد حوادث نمیتوان دیدن، در این چمن که گلی بوده است یا سمنی. ببین در آینه جام نقش بندی غیب، که کس به یاد ندارد چنین عجب زمنی. از این سموم که بر طرف بوستان بگذشت، عجب که بوی گلی هست و رنگ نسترنی. به صبر کوش تو ای دل که حق رها نکند، چنین عزیز نگینی به دست اهرمنی. مزاج دهر تبه شد در این بلا، حافظ کجاست فکر حکیمی و رأی برهمنی. بریم سراغ پیامش، یه نگاهی بندازیم به تاریخچه این غزل. غزل 477 وقتی سروده شده که تیمور حمله کرده و شاه زین العابدین از شیراز فرار کرده و 2 سال قبل از فوت شاعره. حافظ میگه من دنبال 2 تا دوست هوشیار، 2 جرعه شراب کهنه آرامش هستم. و ببینیم تو بیت اول چی داره میگه: دو یار زیرک و از باده کهن دمنی، فراغتی و کتابی و گوشه چمنی. میگه یه دوستی هست که باهوشه و از زندگی درست و باحال داره لذت میبره، یه دوست دیگه هم هستش که خوشگذرون و عاشق باده و خوشی ساده است. و میگه در کنار اینها یه گوشه دنج، یه کتاب، یه چمنی هم هست که به نظر من، یعنی من حافظ، میگه اینجا این گوشه امن بهترین جا برای آرامشه. پیامش اینه که میگه بعضی وقتا یه خوشی‌های واقعی توی زندگی هست که ما حواسمون پرت چیزای دیگه میشه. من این مقام به دنیا و آخرت ندهم، اگرچه در پیم افتند هر دم انجمنی. میگه اگه همه جمع، همه مجالس بخوام منو دعوت کنن و بخوام وقتمو باهاشون بگذرونم، من حاضر نیستم آرامش و جایگاه واقعی خودمو بفروشم و بخوام اونجا قرار بگیرم. حافظ روی این موضوع تأکید داره که بعضی چیزا مثل آرامش و خلوص دل
ارزشش از هر پول و مقام و شهرتی بیشتره. هر آن که کنج قناعت به گنج دنیا داد، فروخت یوسف مصری به کمترین ثمنی. هر کسی آرامش و رضایت خودشو به خاطر جمع کردن پول و ثروت دنیا فروخت، مثل کسیه که بخواد گوهر ارزشمندی رو به کمترین قیمت ممکن بخواد بفروشه. هیچ ثروتی ارزشش بیشتر از آرامش نیست. بعضی موقع برای همه ما پیش اومده حالت خوبه ولی انگار یه چیزی گم کردی، انگار باید یه چیزی رو به دست بیاری. خیلی از موقع خود من اینجوریه که فریب تبلیغات رو میخورم. مثلا یه پیغام یا پیام یا یک تبلیغی میاد میگه آخرین فرصت برای شرکت در قرعه کشی فلان، آخرین، انگار میخواد به من و تو بقبولونی که آقا اگه الان تو اینو انجامش ندی عقب میمونی. یا مثلا فرصت رو از دست نده، با خرید فلان چی مثلا فلان اتفاق میفته. بعضی موقع دیدی مثلا قیمت دلار تغییر میکنه یا مثلا قیمت طلا تغییر میکنه و خیلی چیزا گرون میشه. ذهن من و تو فوری میره دنبال این موضوع که اگه فلان موقع فلان قدر فلان چی رو خریده بودی. آره دیگه، ناکن این زندگی، بازی زندگی اینجوری من و تو رو گول میزنه با یک سری از حوادث، با یک سری از اخبار. حالا نمیگم آدم باید درویش مسلک باشه باید اینا رو بذاره کنار، ولی باید دیگه یاد گرفته باشیم که اجازه ندیم این موضوعات مانع این بشه که از خوردن یک فنجون چای یا قهوه یا معاشرت با یک دوست قدیمی نتونیم لذت ببریم. فکر دیگه همش در اسارت به دست آوردن نباشه، اون رهایی و اون آزادی خودمون رو نخوایم از دست بدیم. از این سموم که بر طرف بوستان بگذشت، عجب که بوی گلی هست و رنگ نسترنی. میگه حتی بعد از همه سختی ها، تلخی ها، هنوز یه بوی خوب و یه رنگ زیبایی باقی مونده. زندگی حتی وقتی سخت و تلخه میتونه زیبایی ها و لذت های کوچیک خودشو به من و تو نشون بده، به شرطی که من و تو بخوایم. من مطمئنم وسط بدترین اتفاقات، وسط بدترین گرفتاری ها، اگر همون لحظه بخوای میتونی اون چهره زیبای زندگی رو ببینی. داشتم الان همین لحظه که مکس کردم توی ذهنم با خودم گفتم مثلا چه اتفاقی بعدی میتونه رخ داده باشه. مثلا مرگ یک عزیز خدایی نکرده، یا مثلا یک پرونده مالی، دادگاه. یعنی حتی وسط همون مرگ یک عزیز زندگی میتونه اینو به من و تو بگه که طبیعت زندگی بر این اساسه که یک سری متولد میشن، یک سری این دنیا رو ترک میکنن و این جهان هستی نظمشو داره نشون میده. خیلی نمیخوام فلسفیش کنم، خیلی نمیخوام پیچیدش کنم، درکی نسبت بهش ندارم، ولی همون لحظه تو میتونی خودتو آروم کنی با این قضیه. یا وسط خیلی از گرفتاری ها میتونی این عینک خوشبینی آدم بزنه که این یک درسه، این یک تجربه است، قراره اصلا امروز من ببازم که بعداً برنده یک میدون بزرگتر باشم. به صبر کوش تو ای دل که حق رها نکند، چنین عزیز نگینی به دست اهرمنی. حافظ مستقیم، واضح، روشن میگه که صبور باش، خدا هیچ چیزی رو بی دلیل ازت نمیگیره. حتی وقتی که یک گوهر ارزشمند تو دستته، اگر ازت میگیره داستانی پشتشه. من و تو که آگاه نیستیم به اون لحظه به حکمتش. و چقدر خوبه که صبر داشته باشی، چقدر خوبه که اجازه بدی جهان و تقدیر جلو بره و تو بازی رو نگاه کنی، بیننده باشی. بعضی موقع سخت‌ترین کار هیچ کار نکردنه. من و تو بعضی موقع قراره تماشاچی باشیم، قرار نیست تمام امور رو من و تو کارگردانی بکنیم، قرار نیست تمام نقش های زندگی رو من و تو بازی کنیم. آروم باش، نفس عمیق بکش، اجازه بده بازی بره جلو.
مزاج در تبه شد در این بلا. حافظ کجاست فکر حکیمی و رأی برهمنی؟ میگه دنیا تو این آشوب و مشکلات خراب شده. همونجور که توی تاریخچه اول غزل گفتیم، سالهای پایانی عمر حافظ، اون پختگی و حسش میکنیم، اون نصیحت گونه بوده، اون پندی که داره میده برای من و توی جوون، برای من و تویی که هنوز فرصت خیلی چیزا رو داریم که ببینیم، به دست بیاریم. و حافظ مثل یک حکیم داره اینو صادقانه داره میگه شرایط و زمونه دیگه مثل سابق نیست، خراب شده. حتی آدم‌های باهوش و عاقل هم گاهی نمیدونن دارن چی کار میکنن. زندگی پر از بلا و سختی و هیچ کس همیشه نمیتونه جلوی هر مشکلی رو بگیره. این برای اون دوستیه که همه چیزو دو تا چهار تا میکنه، همه چیزو حساب کتاب میکنه، همه چیزو میخواد طبق نقشه خودش پیش ببره. اصلا بازی زندگی بازیه، یک نوع شوخیه، مسابقه نیست که همه چی رو بخوایم اونجوری که فکر میکنیم پیش ببریم. زندگی یعنی آرامش دل رفیق. وقتی از ریا و هیاهو دور میشی واقعا اون معنی خودشو پیدا میکنه. بعضیا برای دنبال ثروت و بخت دنیوی راه عجیب غریبی رو پیش میگیرن. میبینی اصلا طرف کارهایی داره میکنه. من اصلا مخالف جمع‌آوری نیستم، به خدا. من همیشه، اگر مهمون من بودی توی این کانال، همیشه گفتیم پول، ثروت یک ابزار روحانی. قرار من امروز در آسایش، در رفاه، هم برای خودم هم برای اطرافیانم باشم. این با پول انجام میشه، این با ثروت انجام میشه. این حد و مرز داره. بدونیم که حافظ نمیاد میگه که آقا همه چیزو بذار زمین، زندگی و ولکن، برو تو طبیعت برای خودت باده منوش. همچین داستانی نیستش. اون حرص، اون طمع، اون نداشتن آرامش، اون توی حاشیه رفتن و ما منظورمونه. اگر دلت صبور باشه و خودتو با زرق و برق دنیا حال خودتو عوض نکنی، اون گوهر ارزشمند به دست میاری و اون سهم توه. خلاصه این که انتخاب بین آرامش و اون دنیای پرهیاهو و پر سر و صدا، انتخابش تو دست توه. تو تصمیم میگیری که کدومو بری. اگه این روزا بین انتخابی گیر کردی، اون چیزی که آرامش بیشتری همراهش داره رو برای خودت سرلوی کارت قرار بده. این غزل 477 حافظ برای من و تو پر از ارمغان آگاهیه. دست من و تو رو داره باز میذاره برای اینکه من و تو تصمیم درست رو بگیریم. و این بود پیام امروز. امیدوارم که فارغ از هر نیتی که داشتی، این پیام تونسته باشه یک تلنگری زده باشه که همونجور که اول این پیام گفتم، یه روزی یه جایی تو یک بزنگاهی اون تصمیم درست رو انجام بدی. اینو بگم و برم. غم دیروز و پریروز و فلان سال و فلان حال و فلان مال که بر باد فنا رفت نخور. به خدا حسرت دیروز عذاب است. مردم شهر بهوشید، هرچه دارید و ندارید بپوشید و برقصید و بخندید که امشب سر هر کوچه خدا هست. روی دیوار دل خود بنویسید خدا هست. نه یک بار، نه 10 بار، که 100 بار به ایمان و تواضع بنویسید خدا هست و خدا هست و خدا هست. پوینده باشی و پایدار.